میشد شیدست. که هنر یک چیزی هست که کدام ساحه نباشه با خوبی به دست نمیاری. مهنت میکنی، زحمت میکشی، جویش میشه، بیزار میشه، دیل چه میگیره نمیخورد. این میگوی نشی دیلت میمونه، مقصد میگی نشی نمیکنی دیگه نمیشه. کاری خود منی هم خیلی جای میشه که میگو محکم میکنی نمیشه. همه سو هم شده یک دلگیری داره نکی آدمیزاد باید صبر کنه، طاقت کنه، مهنت کنه. وقتی مهنت کردی راحت میبینی. خب صفحه بونه ما در روفیت مطلب تشکیل بسیار خوب داریم که یک معنای کلامی دارن. میگه عالم شدن آسان، آدم شدن مشکل. خب همین با هم معنی هست که یعنی میگه عالم شدن و دانا شدن آسان، آدم شدن مشکل. آدم یعنی که با اخلاق یعنی که با آداب و با انتظام شدن مشکله. وقتی اخلاق نداشته باشی هنریت استعدادت در یگان جا به کار نمیاد. پیش از همه اخلاقت انتظامت خب نمونه عبرته. همین بچه جان برای همون پیش از هنر آموختن کوشش که ما میدونم تو بسیار بخطره که با اخلاق بخیر بسیار بخطره که مثال با انتظام تو مثال یک چند درس پیش ما آمده است. برای مفتیستم که همین با انتظام ها یعنی که با اخلاقی با تربیت از دست نتید. خب همین خیلی فقط ها کدام رای دمی روان استاد جان فقط سرمون خم نکنه. بله یک زری وقتی یک راه درفت آبروی پدر مادر بیبی و اویله را قلم برداری، نه اینکه پس همین دو چه جان مشغول